سلام. در این ویدیو به صورت کامل، مختصر و مفید فهرست‌بندی مطالب، اشکال و جدول‌ها رو خدمت شما توضیح دادم. لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و تا آخر ویدیو همراه من باشید. ملاحظه می‌کنید که اینجا ما چند تا فصل داریم و چند تا زیر فصل، یعنی فصل چکیده، فصل مقدمی که خودش یه زیربخش پیشینه داره و فصل داده و روش که 3 تا زیربخش داره و نتایج و بحث هم که 6 تا زیربخش و فصل‌های نتیجه‌گیری و منابع هم که زیربخشی نداشتن. روش کار به این صورت هستش که ما میایم روی عناوین فصل‌های خودمون و که اینجا یک عناوین فصل ما داریم، فصل چکیده، فونتش رو تنظیم میکنیم به فونت دلخواهمون که حالا میتونیم عدد 18 رو بنازنین 18 و به حالت پررنگ درش بیاریم و بعد هدینگ 1 رو انتخاب کنیم. قبل اینکه انتخاب کنیم ما با توجه به اینکه فرمت این رو تغییر دادیم، برای اینکه بقیه فصل ها هم دیگه مجبور نشیم یکی یکی فرمت ها رو تغییر بدیم، یک بار که فرمت این رو تغییر دادیم روی هدینگ 1 بعد اینکه اون سلکت باشه میایم روی هدینگ 1 و کلیک راست میکنیم و آپدیت رو میزنیم و اون هدینگ 1 از این به بعد استایلش تغییر حالت میده به همین فرمتی که ما تنظیم کردیم. یعنی اگه بریم در قسمت مودیفای، ملاحظه میفرمایید که این استایل هدینگ 1 ما کامپلکسش که زبان فارسیش هست با بینازنین 18 بولد تعریف شده و این براش ثابت هستش. حتی شما میتونید موارد دیگه رو مثل فونت و پاراگراف و چیزای دیگه رو در این براش تغییر بدید که لازم نیست دیگه برای کاری که ما میخوایم انجام بدیم. تا همین حد کفایت میکنه. یعنی شما سلکت کنید و روی هدینگ 1 کلیک راست و آپدیت بزنید و بریم سراغ فصل های دیگه. فصل دوممون مقدمه هستش که باز سلکت میکنیم و هدینگ 1 رو انتخاب میکنیم. فصل بعدی فصل نتایج و بحثمون هستش که این فصل رو هم انتخاب میکنیم و هدینگ 1 و برای همه فصل ها همین کار رو انجام میدیم. من چون وقت شما گرفته نشه قبلا اینها رو همه رو انتخاب کردم و هدینگ 1 رو انتخاب کردم براش. برای بقیه هم به همین شکل خلاصه این کار رو انجام بدید و بعد میمونه اون زیربخش هامون. حالا ما زیربخش هم داشتیم، دوباره برمیگردیم اول و زیربخش ها رو بهش معرفی میکنیم. خب چکیده که زیربخش نداشت، مقدمه یه زیربخش اینجا داره. خب ما میخوایم زیربخش هامون با رنگ قرمز نمایش داده باشن، اینجا یه بار رنگش رو عوض میکنیم و حالا فونتش و سایر موادش رو تغییر میدیم. میایم روی هدینگ 2 و یک کلیک راست و آپدیت رو میزنیم. اینجا ملاحظه میفرمایید که هدینگ 2 ما به رنگ قرمز تغییر کرد و فونتش هم تغییر حالت داده به بینازنین 12 پررنگ و بعدی ها رو هم انتخاب میکنیم. یعنی زیربخش های بعدی که ما در فصل داد و روش، مثلا ما اینجا زیربخش داریم، هدینگ 2 رو دوباره بهش معرفی میکنیم و تمام زیربخش هایی که در مقاله شما یا در فایل ورد شما هست براش همین کار رو انجام بدید. هدینگ 2 من قبلا این کار رو برای همه انجام دادم و دیگه ادامه‌اش رو برای شما توضیح نمیدم که بریم به اصل مطلب بپردازیم. خب صفحه اولتون رو خالی کنید و اینجا ما میخوایم فهرست مطالب رو تهیه کنیم. می‌نویسیم فهرست مطالب و از قسمت رفرنس ها اولین موردی که اینجا هست تیبل آف کانتنتس رو انتخاب میکنید. میتونید حالتهای پیشفرضی که خود ورد قرار داده رو انتخاب کنید، ولی من توصیه میکنم که این پایین مورد کاستام تیبل آف کانتنتس رو انتخاب کنیم و خودمون به صورت سفارشی این کار رو برای خودمون بیایم و انجام بدیم. بعد که این سربرگ و این پنجره باز میشه، چند تا مورد رو میتونیم اینجا تغییر بدیم. میتونیم این گزینه حالا تیکه که اینجا هست رو برداریم که میاد اون خطچین رو و رقم جلوش رو و شماره صفحه رو برمیداره که بهتره باشه. اگه این گزینه بعدی رو هم برداریم که میبینید خطچین ها رو برمیداره و عدد رو اونجا فقط میذاره که دوتاش فعال باشه
بهتره. این قسمت هم میتونیم اون خطچین بین عدد و بین نوشته رو تعیین کنیم که به چه شکلی باشه. و این قسمت پایین هم شو لول هم میتونیم بهش بگیم که ما تا چه سطحی زیربخش داریم، یعنی 3 تا زیربخش داریم، 4 تا زیربخش داریم. من اینجا 2 تا زیربخش کلا داشتم و عدد 2 رو براش تعیین میکنم و تایید رو میزنم. بعد اینکه تایید رو بزنیم، البته ما قبلی ها رو حذف نکرده بودم، برای همین اومده و به این شکل این درخواست رو از من داشت. شما تایید رو که بزنید به این شکل برای شما همین صفحه میاد، به این شکلی که شما این قبلی ها رو حذف نکرده بودم. حالا بذارید اشکال و جداول رو حذف کنم که این مشکل اونجا هم پیش نیاد. شما که تایید رو بزنید همین صفحه برای شما ظاهر میشه و تنظیمات مربوط به فونتش رو دیگه توضیح نمیدم که شما خودتون اینجا البته بذارید، چون مشکل پیش میاد اینجا من اینو حذف کنم و دوباره انجام بدم. خب رفرنس تیبل و تنظیماتش که تایید هست. بله، حالا فونت ها و اینها رو شما میتونید برای خودتون سفارشی از این قسمت تغییر بدید. بینازنین 12 که ملاحظه میفرمایید که فونتش تغییر کرد و مشکلی فایل ما نداره. برای حالا این کارمون انجام شد، حالا میریم سراغ بحث فهرستبندی اشکال و فهرست جداول. فهرست اشکال و این پایین هم فهرست جداول. برای فهرست اشکال رو تایپ میکنیم و میریم سراغ اولین شکلمون که برای من اینجا هستش. خب بنده این نوشته البته اینو بذارید قبلا انجام دادم حذف کنم. خب نوشته مربوط به این جدول رو کپی میکنم و روی جدول کلیک راست میکنم و مورد اینسرت کپشن رو انتخاب میکنم. عنوان جدولم رو داخل همین کپشن می نویسم و این گزینه رو هم تیکش رو فعال کنید و تایید رو بزنید. ملاحظه می‌فرمایید که اینجا قرار داده شد عنوان شکلمون و برای جدول هامون هم همین کار رو انجام بدید. حالا چون اونو من بالا نوشتم اینو حذف میکنم عنوانش رو، این عنوان رو هم از اینجا کات میکنم که میخوام به اون شکلی که توضیح دادم بنویسم. بازم میایم روی جدول و کلیک راست میکنیم و اینسرت کپشن رو میزنیم. عنوانی که کات کردیم رو اینجا پیست میکنیم و اینجا لیبلش رو تعیین کنید که چی هستش، فیگور یعنی شکل هست یا نه، یا تیبل هستش که جدول هستش. اگه بهش بگیم فیگور هست به عنوان شکل تشخیص میده و میاد پوزیشن یا موقعیتی که اون نوشته رو میخواد بنویسه میاد. اگه شکل رو براش تعیین کنیم میاد زیر شکل برای ما مینویسه، اما وقتی بهش بگیم که جدوله خودش تشخیص میده که برای جدول ها بایستی بالای جدول نوشته بشه و این گزینه هم تیکش فعال باشه و تایید رو بزنید. ملاحظه میفرمایید که عنوانش اینجا نمایش داده شد و حالا میتونیم بریم سراغ قسمت بالا. شما میدونید که برای اشکال ما وایسی نوشته زیر شکل باشه، الان اینجا بالا هستش، پس ما میایم دوباره توی همین اینسرت کپشن و بهش میگیم که این تیبل نیست، فیگوره که خودش تشخیص میده و زیر شکل نوشته میشه. برای شکل ها باید زیرش نوشته بشه و جدول ها بالا. با کلید کنترل هوم میریم به صفحه اولمون و قسمتی که فهرست اشکال رو میخواستیم بنویسیم. در فهرست اشکال قسمت رفرنس مورد اینسرت تیبل آف فیگور رو میزنیم و با توجه به اینکه اشکال رو میخوایم اضافه کنیم اینجا قسمت کپشن لیبل رو فیگور رو انتخاب میکنیم و تایید رو
میزنیم و خودش میاد برای ما صفحه و عنوان شکل رو می نویسه. در قسمت جداول هم مجدد همین کار رو انجام میدیم. insert table of figure رو میزنیم و اینجا کپشن لیبل رو تیبل ها رو انتخاب میکنیم که تیبل ها رو برای ما نمایش بده و تنظیماتش رو هم از اینجا میتونید تغییر بدید به همین شکلی که توضیح دادیم و تایید رو میزنیم. فونت ها و اضافی ها و موارد دیگه که اینجا هستش رو میتونید حذف کنید یا تغییر بدید و به این شکل نتیجه کارمون به دست اومد و برای ما نمایش داده شد. حالا شما میتونید دیگه نوشته ها و فونت ها رو برای خودتون تغییر بدید. اگه شکل دیگه هم داشتید همون کار رو برای شکل های دیگه هم انجام بدیم اضافه میکنه. حالا چند تا مورد تخصصی بعدی هم هستش که اجازه بدید اونها هم خدمت شما عرض کنم. من شکل اول رو اضافه کردم، حالا شکل دومم رو هم میخوام اضافه کنم بعد از اینکه اون فهرست رو ساختم. چاره کار چیه؟ شکل دوی ما این هستش. خب من میام این رو از اینجا کات میکنم و روی این قسمت مجدد اینزرت کپشن میزنم و اینجا پیست میکنم و بهش میگم که این فیگور یا شکل هستش که درسته و تایید رو میزنم و مجدد میرم به قسمت فهرست اشکالم. اینجا ملاحظه میکنید که نیومد. برای اینکه اینجا بیاد کلیک راست میزنید و آپدیتش میکنید. آپدیت فیلد. اگه مورد اول رو بزنیم صفحاتش آپدیت میشه، یعنی اگه شما اینتر زده باشید شکلی که شما رفته باشه تو صفحه 10 اینجا این عدد رو میزنه عدد 10. اگه دومی رو بزنید میاد چیزایی که جدیداً بهش اضافه شده رو میاره، مثل شکل دویی که الان با هم اضافه کردیم. برای قسمت فهرست مطالب هم دقیقاً به همین شکل هستش، یعنی شما اگه اینتر بزنید و نتایج بحث بره صفحه 13 اینم با یک کلیک راست و آپدیت نامبر این مشکل حل میشه. و اگه چیزی هم اضافه کنید بعداً بخواید اینجاها اضافه بشه بازم یکی وقتی اضافه کنید و مثلا بذارید یکی رو من اضافه کنم در قسمت سالانه، مثلا میخوایم بریم به قسمت سالانه، کلید کنترل و کلیک چپ رو میزنیم میره به محل که سالانه بوده. حالا یه مورد دیگه ای رو هم من اینجا اضافه میکنم، نتایج سالانه. ما میخوایم این هم توی زیر بخشامون باشه. مجدد از این استایل هدینگ 2 مجدد هدینگ 2 رو انتخاب میکنیم، کنترل هوم میریم به فهرست مطالب. ملاحظه میکنید که الان اینجا نیست، ولی اگه یک کلیک راست و آپدیت اینتر تیبل رو بزنم اضافه میشه به اینجا، نتایج سالانه هم اضافه شد. خب حالا فونتش هم دوباره مجدد میتونید اصلاح کنید دیگه از اینجا. خب این توضیحاتی بود که در این زمینه خدمت شما ارائه شد. امیدوارم که مفصل، کامل و جامع باشه. اگه اینجا اعدادتون هم ملاحظه فرمودید که انگلیسی هستش و مشکل دار بود اعدادتون، این هم راه حل داره. اعداد شما هم اگه انگلیسی باشه میشه اصلاحش کرد با کلید کنترل و H. صفحه ریپلیس باز میشه و میتونید از قسمت مور اسپشیال رو انتخاب کنید و مورد انی دیجیت رو در این قسمت قرار بدید که علامت توان و مربع اینجا ظاهر میشه و در قسمت ریپلیس ویت هم باز مجدد این قسمت رو وقتی انتخاب کنید فرمت لنگویج رو بزنید، زبانش رو به زبان فارسی و تایید کنید و اینجا هم ریپلیس آر رو وقتی بزنید همه اعداد انگلیسی شما به فارسی تغییر حالت میدن. و فکر نمی کنم که مورد دیگه‌ای در ارتباط با این بحث فهرست‌بندی از قلم افتاده باشه. اگه مورد دیگه‌ای هست بفرمایید که خدمتتون عرض کنم. از صبر و شکیبایی شما هم قدردانی میکنم و تقاضا میکنم که اگه این کانال و این مطالب برای شما مفید بود این کانال رو سابسکرایب بفرمایید.